انتخاب هایی که در زندگی می کنیم خیلی مهم هستند. بعضی از این انتخاب ها طوری هستند که میتونن مسیر زندگی ما رو به کلی عوض کنند. ما انسان ها با نتایج انتخاب هامون زندگی میکنیم. البته که در بسیاری از مواقع واسه این که مسئولیت انتخابی رو که خودمون کردیم به گردن نگیریم دنبال مقصر میگردیم و هزاران چیز و هزاران کس رو برای انتخاب غلط خودمون ملامت میکنیم. ولی واقعیت این هستش که این خود ما هستیم که انتخاب میکنیم و این مسئله معروف چقدر به جا و درست هستش که هر چه رو که میکاریم همون رو هم درشت میکنیم. اینو گفتم، در واقع این یکی از ضرب المثل ها که گفتم یکی از آیات کلام خداست. امروز داشتم در مورد فردی فکر میکردم که در زندگی خودش انتخاب‌های غلط بسیار داشت و این انتخاب‌ها او رو به جایی کشوند که اصلا فکرشو نکرده بود. ولی در اون وضعیت هولناک یک انتخاب درست انجام داد و مسیر زندگی برایش کاملا عوض شد. میدونم بازی جالبی میشه اگه بخوام که حدس بزنید این شخص کی هست. در مورد دزد بالای صلیب دارم باهاتون صحبت میکنم که با عیسی او رو هم همراه با یه دزد بد دیگه مصلوب کردن. او هم همون انتخاب رو داشت ولی گزینه غلط رو انتخاب کرد. بله، حقیقتا هم ما و انتخاب هم میبینید این شخص تمام زندگی خودش رو با انتخاب‌های غلط صرف کرده بود و حالا در این لحظات آخر زندگیش با عیسی ملاقات می‌کرد و باز در همین روز می‌بینیم که با یک انتخاب درست برخلاف بقیه اوقات زندگیش می‌بینیم که خودش رو و ابدیت خودش رو رقم میزنه و با عیسی به فردوس خدا میره. وقتی که آدم این روایت رو از انجیل میخونه بی اختیار میگه نه بابا، این انصاف نیست. یک فرد جانی در اون لحظات آخر زندگی خودش مگه چی کار کرد که در نزد خدا اینقدر مقبول شد؟ حال اون که افراد دیندار زیادی رو میبینیم که علیرغم همه اون اعمال مذهبی و دینی و خوبشون در حضور خدا مقبول نمیشن. ببینید، پشت انتخاب‌های ما تفکرات ما قرار دارند و بر اساس این تفکرات که دست به انتخاب میزنیم. اگه فکرهامون درست باشند انتخاب‌هامون هم درست خواهند بود. ولی مشکل در اینجاست که بسیاری از فکرهایی که داریم روی حقیقت استوار نیستش، بلکه فانتزی هایی که در ذهن خودمون به عنوان حقیقت ساخته ایم. چرا چنینه؟ برای اینکه ما انسان ها سالهای مدیده که با خودمون صادق نیستیم، به خودفریبی خودمون معتاد شده ایم. ولی زندگی در جایی بالاخره نعشه ما رو پاره خواهد کرد، چرتمون پاره خواهد شد. در اون فرصت بالای صلیب چرت هر دو تا دزد پاره شد. حالا باز در مقابل انتخاب قرار داشتن که با خودشون صادق باشن و دست از خودفریبی بردارن. یکیشون میبینیم که صداقت رو انتخاب میکنه ولی اون یکی باز خودفریبی رو. اون که دست از خودفریبی برداشت میبینیم که با صداقت به قلب خودش نگاه میکنه و میفهمه که فردی گناهکاره و گناهکار بودن خودش رو هم اعتراف میکنه. این بابا تشخیص میده که در بالای صلیب داره نتیجه انتخابهای غلط خودش رو میبینه. ببینید،
یک چنین اعتراف برای انسان‌هایی که اسیر سه بلای این سیستم چخان دنیا هستن خیلی سخته. سه بلای شهوت جسم و میگم شهوت چشم و غرور زندگانی، یعنی زن و زور و زر رو دارم میگم. اسارت انسان به همین سه چیز هستش که مشکل او رو ذهنی نه بلکه اخلاقیش میکنه. ما خودمون رو در این مورد دائم داریم فریب بینیم و فکر میکنیم که همه چیز ما میزونه، به قول خارجی ها اوکیه و تنها مشکلمون ندانستنه. نه عزیزان، مشکل این دنیا این هستش که قلبش وجودش مریضه. دومین مطلبی که این شخص در اون لحظات بحران زندگی خودش میکنه این هستش که به مجازاتی که داره نگاه میکنه و تصدیق میکنه که داره به حق مجازات میشه. میگه ما جزای عمل خودمون رو داریم میکشیم. این هم حقیقت بزرگی بود و این شخص هم اونو میپذیره هم اونو اعتراف میکنه. بسیاری از ما انسان‌ها با حقیقت مبارزه می‌کنیم. دائم تو این فکر هستیم که با ما به انصاف رفتار نمیشه. دائم داد از این میزنیم که این حق من نیست. همیشه برای انتخاب‌های غلط خودمون طریق‌های توجیه به وجود میاریم. در حالی که اگه کلاه‌های خودمون رو قاضی کنیم خیلی خوب خواهیم دید که در وضعیتی که هستیم هیچ کس جز خود ما مقصر نیست و این در ما اتفاق نخواهد افتاد عزیزان اگه اول به قلب خود نگاه نکنیم و گناهکار بودن خودمون رو نپذیریم. ولی اگه این کار رو بکنیم میدونید چی میشه؟ در اون لحظه فقط یک چیز تو ذهن ما جان میگیره و اون هم این که من به نجات محتاجم و این که چه کسی میتونه منو نجات بده. بله، انتخاب ما و نتایج انتخابامون چیزهایی هستش که ما با اونها زندگی میکنیم و برای اینکه انتخاب درست انجام بدیم لازم هست با خودمون صادق باشیم، دست از خود فریبی برداریم و به قلب خودمون صادقانه نگاه کنیم. عزیز من، شما اگه به قلبتون نگاه بکنید چی میبینید؟ صادقانه بهش نگاه بکنید چی میبینید؟ آیا وقتش نرسیده که دست از توجیه بردارید، دست از خود فریبی بردارید؟